والا میشه گفت خیلی خیلی شاید زیاد. اصلا میدونی خیال و تخیل عامل عمده پیشرفت و اکتشاف و اختراع هستن. من هیچ اینو چیز نمی کنم. یعنی اصلا خیال پردازی نباشه، نه علم نه ادبیات هیچ کدوم تحقق پیدا نمیکنه، همه در خیاله. من یک کتابی دارم، سرگذشت اتم، که با اینکه دورشتم نبود ولی با علاقه اونو برای اینکه خودم یاد بگیرم، یک کتاب علمی بسیار نابی است که پیگیری میکنه تئوری های اتم را از ابتدا تا کوارک، تا مسئله کوارک و اینا. اون سالی که کتاب چاپ شده بود، در اونجا ما مثلا میبینیم که بیشتر این تئوری های مربوط به اتم در حالت خیال و تصور و یک لحظه برای اون دانشمندان از دیدن مثلا یک قطره آب در شکلش افتادنش یه ذهنی خطور میکنه، جرقه میزنه و این میره دنبال اون آزمایش. میبینی که یک تئوری بر اساس این خیال و اینا به وجود میاد. خیال بسیار هم در ادبیات هم در شعر و هم در علم بسیار نقش مهمی داره. حالا از این که بگذاریم، خب باید زندگی هم شما زمین رو روی زمین صفر راه بری بذاری و بدونی که این زمین چیزه، زندگی روزمرت هست، نیازمندی ها هست، خودت هم نیستی، خانوادهت هست، مسئولیت در مقابل اونها داری، همسرت هست، فرزندانت هست، اینا هم همیشه به حساب میاد. و همین دلیل شما با رعایت همه اینا ولی با اعتدال، یعنی شما نمیایی همه رو فدای مثلا کسب مقام بکنی یا کسب پول بکنی و نه، سعی میکنی که خب به زندگی متعادل، شرافتمندانه و محترمانه برای خودت تامین کنی. اصولا خدمتتون بگم آقای انوری، در کهنسالی با سر پر و جیب خالی بهتر میشه زندگی کرد تا با جیب پر و سر خالی. اونچنان زندگی کنید که پس از مرگتون فرزندانتون به نامتون افتخار کنند، نه به مالتون. اینو باید به این صورت بگم. ببینید ما یه عقیده داریم، یه نگرش، یه اتیتود. من اتیتودم ثابت مونده. اتیتود اون بستر عقایده. یعنی شما یه چارچوبی دارید، اصولی دارید، بر مبنای اون اصول عقایدی را بر مبنای اطلاعاتی که از بیرون میگیرید، حالا از کتاب‌ها، از رادیو، تلویزیون، از همه جا، عقیده‌ای میسازید. ممکنه عقیده تغییر کنه ولی اون بسترش، اون اتیتودش، اون پایدار میمونه. مثلا شما معتقدید که باید در انتخابات به یک شخصی رأی بدید که این اصول رو داشته باشه، خشونت نورزه، مثلا در خانه اهل خشونت نباشه با همسر و فرزندانش، اهل ریا و رشوه نباشه و یه شخصی رو انتخاب میکنید، میگه بعد یک خبری پخش میشه، یک چیزی درز میکنه، میبینید نه این شخص اون نیست. عقیدتون نسبت به او عوض میشه ولی اتیتودتون، اون ایستارتون، اون نگرشتون نسبت به راستی، درستی و انتگریته یک انسان سر جای خودش میمونه. من میخوام بگم ممکنه مثلا عقایدم در طول زمان هر کسی تغییر کرده باشه ولی اون بستری که این عقاید روشه، اولا میهن دوستی، دوست داشتن زبان و احترام به بزرگانی که برای این مملکت خدمت کردند، مثلا از فردوسی و مولانا و حافظ و سعدی و اینا، سنه‌های اینا همه برای من محترمه. این من وقتی با احترام کتابشون رو باز میکنم، وقتی نظامی رو میخونم لذت میبرم، واقعا تحسین میکنم، عطاری میخونم تحسین میکنم و خوشحالم که در یک فرهنگی بدونم بوده که این بزرگان را داشته و اونها با اون شرایط اون زمانشون این خدمت رو کردن به ما و ما باید اینو
گرفتیم بهتر کنیم و تحویل بعد بدیم. یعنی این دین به گذشته و مسئولیت در برابر آینده همیشه باید در ما زنده باشه و انسان ها اگر این رو در خودشون تقویت کنند، به نظر من جامعه من اصولا معتقدم که ادعای دگرگون کردن، تغییر دادن اینها رو من شخصا نداشتم، هیچ وقت نداشتم. من همین قدر که در شعاع دستم بتونم کار خیر انجام بدم، کار خوب انجام بدم، راضیم و بیشتر من از بازوی خود دارم بسی شو که زور مردم آزاری ندارم. در این باره کتاب‌های زیاد نوشته شده. البته این پیشنهاد آقای خاتمی در اون دور خیلی با استقبال روبرو شد. ایده خوبی هم بود. طبیعی مقداری هم مناسبات ما با کشورهای همسایه خیلی بود. ما بهترین رابطه رو با کشورهای عربستان من یادمه در دوره خاتمی داشتیم که اون اجلاس سران که در ایران تشکیل شد در همین ساختمان اجلاس که اون وقت تازه افتتاح شده بود و زرورق باز کردن و همین امیران عرب اومده بودن، هنوز که ساختمان آماده بود برف بارید و از چکه میکرد سالن و این امیران عرب اومده بودن بیرون، برف رو میدیدن برای اولین بار در عمرشون. من یادم ما نظرسنجی کرده بودیم در اون باره. من سالهای اول کار نظرسنجیم بود درباره همون اجلاس سران در ایران نظرسنجی کرده بودم. خب ببینید متفکران بعضی سوابق خودشون، مثلا اینجا کتاب فوکویاما با یه تیراژ خیلی بالا در آمریکا منتشر میشه که خبر میده از برخورد تمدن و می‌بینیم که این واقعی تر بود. بعد مثلا 11 سپتامبر اتفاق میفته که تاریخ ورق میخوره، قبل از 11 سپتامبر، بعد از 11 سپتامبر، و میبینیم که دنیا روز به روز عرصه‌های آزادی و حقوق مدنی، حتی از این بیشتر قرن 20 که در واقع تمام مبارزات برای تأمین اجتماعی بود، حقوق تأمین اجتماعی بود، برای بازنشستگی بود، برای بیمه‌های درمانی بود، برای آموزش رایگان بود، الان می‌بینیم همه اینا داره یک به یک زیر سوال میره. این بحران همین روزهای فرانسه که میخوان قانون بازنشستگی رو تغییر بدن، یک قانون بازنشستگی که وقتی که آقای دوگل در 1946 قانون جمهوری پنجم رو به رأی عمومی گذاشت، اولین چیزش روی تأمین اجتماعی قدم به قدم شروع کردن به بسط دادن این تأمین، اول از کارگران، بعد تا در روی ژیسکار دستن رسیده بود به کشیش‌ها و به زندانی‌ها. حتی اینها هم مشمول تأمین اجتماعی می‌شدن، حتی زندانی‌ها. یعنی این قانون در 40 سال پیشرفت می‌کرد، مرحله به مرحله اونایی که در زیر این چتر نبودن می‌آوردن زیر چتر، حالا یک یک دارن بیرون می‌کنن، یک یک دارن اینا نه شرط و شروط می‌ذارن برای کسی که بیمه بشه باید این بشه. آموزش رایگان رو تبدیل کردن به آموزش به حساب پولی. تمام قرن 20 اگر پیگیری کنید از 1920 که لیون بورژوا معمار این طرح بود، سولیداریته، همبستگی اجتماعی، او میگفت که این نسل ما بدهکار نسل گذشته است و بدهکار نسل آینده است. ما از گذشته چیزهایی برای ما درست کردن ما استفاده میکنیم، راه، ساختمان، بیمارستان، دانشگاه، همه چیز از موهبت کار گذشتگان داریم برخوردار میشیم. وظیفه داریم که این رو بهتر تحویل نسل‌های بعدی بدیم. خوب این طرز فکر سولیداریته است، همبستگی اجتماعی است که نسل حاضر مسئول دو نسل گذشته و نسل آینده است. این طرز فکر درخشان الان رفته زیر سوال و آقای ماکرون داره تجدید نظر میکنه. سن بازنشستگی 60 سال بود، کردن 65 سال، 62 سال نیم، 65 سال، الان به روی 67 ساله که بعد شما بیشتر کار کنید کمتر بگیرید. تازه همه بازنشسته‌ها مجبورند در زمانی که کار میکنن با صندوق‌های بازنشستگی بیرون پول بذارن، پس انداز بکنن اونجا که بعداً وقتی که بازنشسته میشن 30%، 25% بازنشستگیشون رو دولت میپردازه، یه 50% اونجا میگن، یعنی 70% زمان اشتغالشون رو بتونن در دوران بازنشستگی بگیرن. این داره به این وضع. البته خب بیمه و صندوق‌های بازنشستگی روی داد و ستد بدبستانی کار میکنه، یعنی تعداد کسانی که بیمه شده هستند و تعداد کسانی که از این صندوق مستمری بگیرن. وقتی قانون تصویب میشه، مثلا 1900 زمان مصدق که قانون در ایران تصویب شد، خب
10 نفر حق بیمه میداد، حتی یک نفر هم نمیگیره تا 10 سال بگذره این پول انباشته بشه. اونجا از 10مین سال افرادی با 10 سال سابقه، بعد با 20 سال سابقه، زمانی که من در سازمان تامین اجتماعی مشاور بودم و در مؤسسه عالی پژوهش تامین اجتماعی کار میکردم، به ازای هر 7 نفر سال اول 7 نفر 3 نفر مستمری میگرفتن. وقتی که از اونجا بیرون اومدم 10 سال، به ازای هر 5 نفر 5 نفر، بعد شد هر به ازای 7 نفر میگرفتن 3 نفر فقط بازنشستگی میداد. بعد بیمه بیکاری هم بهش اضافه شده بود. بعد با اینکه 30% یعنی 18% حق بیمه است که مثلا در کشور میگیریم، 9% برای درمان، 18% برای بازنشستگی، 3% برای بیمه بیکاری که مجموعاً میشه 30%. این در مقام اینجا میگن خیلی خیلی بالاست. هیچ کارفرمایی با رغبت حاضر نیست که حق بیمه کارگرانشو بپردازه و اینو حتما باید به نحوی از زیر بار بره. بارا که من برای کارفرماها وقتی سخنرانی میکردم در اون دوری که در سازمان تامین اجتماعی، همیشه از من انتظار داشتن که حرف اونها رو تایید، و وقتی خلاف حرف اونها میزدم خیلی دلسرد میشدن. میگفتم بچون بیمه اجتماعی در واقع بهای امنیت اجتماعی است. اگه میخوایم امنیتی در جامعه داشته باشیم، باید کارگر هم، یعنی اونایی که فقط چیزی جز کار ندارن که عرضه کنن در تولید، سرمایه دیگه ندارن، اونها باید امنیت داشته باشن. شما وقتی که این حق رو برای اونها بازنشسته، مسلما یه جایی ما به مشکل برمیخوریم. اینا رو همه گفته میشد، ولی خوب کدوم کارفرمایی است که با رغبت، با میل، با طیب خاطر بخواد همون روز اول کارگری رو که استخدام میکنه میامدن قراردادهای 90 روزه میبستن، 89 روزه میبستن که مشمول قانونی بیرون شه. 80 روز بعد یا بیرون میکردن یا دوباره قرارداد تازه میبستن. یعنی همه مفرهای فرار از اجرای قانون. بعد تازه این نه کافی نیست، هر وقت هم که دولت تنگ میشد دست میکرد از صندوق حق کارگرا رو، حق بیمه رو برمی‌داشت خرج میکرد. بعد کارخانه‌های ورشکسته‌اش رو واگذار میکرد به سازمان. 60 شرکت‌های مجموعه سازمان تامین اجتماعی همین کارخانه‌های ورشکسته هستند که دولت بابت قروض بیونش واگذار کرده به سازمان تامین اجتماعی. آخه یه زمانی میگفتن مرد نانآور خانواده، فرزند عصای دست پدر. همه اینا به هم خورده دیگه. فرزند عصای دست پدر نیست، پدر عصای دست فرزند باید باشه در این دوره. یعنی الان اگر در اون خانواده سنتی پدر مادر دست بالا نکنن، جوانان هزینه ازدواج خودشون رو ندارن، هزینه تامین مسکن خودشون رو ندارن، چون شغلی ندارن با این نسبت زیاد. یعنی اون شعارها به هم خورده دیگه. پدر در واقع نمیتونه فقط مسئول به حساب خرج این خانواده باشه. حالا میبینی که زنم کار میکنه. یعنی که وقتی به استقلال اقتصادی میرسه، خب نمیشه او رو مثل سابق نگه داشت، گفت تو حقوقت بگیر بذار تو کاسه مرد. نه، همچین چیزی نیست. برابریه. یعنی کم کم حقوق بشر، حقوق مدنی ادعا میشه و اینا. در اصل تحصیلات دانشگاهی یا مثلا زنان دانشجو میبینی که الان 64% در علوم انسانی 64% دانشجوهای ما دخترن. خب شما نمیتونی که هم در دانشگاهی باشه که بیش از 60% دختر باشه، بعد بیرون بیان اینا برن باز تو کنج آشپزخونه و اینا بشینند و فقط ظرف بشورند و کونه بشورند و بچه‌داری کنن. نه، اینا مثل هر چیزی حق برابر میخوان و مشارکت میخوان و بعد خیلی خیلی بهتر از مردها در زمینه کار خودشون اداره میکنند. همون که در دنیا ما ببینیم، برای دور برمون نگاه کنیم، در چند تا کشور زنان مدیریت و رهبری و سکان اداره جامعه رو به اختیار دارن و خیلی هم خوب انجام میدن. نمیدونم، این اولا شاید وجود فضای مجازی، چیزهای آسانی که در اونجا به دست میاد، یه مقداری وقت عمده‌ای که صرف اون میشه، کتاب کاغذی رو برده. خب این ببینید یه جبر زمانه هم هست، نمیشه به زور چیز کرد. من الان وقتی که ترجمه میکنم میگم که خدای من 20 سال پیش 30 سال پیش که اینترنت نبود چجوری ترجمه میکردم؟ چون من به اولین مشکلی که برمیخورم میرم توی گوگل، سرچ گوگل میکنم. خب یعنی الان دیگه کم کم کتاب‌های فرهنگ دو زبانه چند زبانه از رده خارج میشه. یعنی دیگه واقعا جزء دکور باید بشه. کسی نیست که بیاد بره یک کتاب 1000 صفحه 2000 صفحه‌ای رو باز کنه یا دوره 20 جلدی رو باز کنه، به ندرت، مگر خیلی خیلی خاص باشه تاریخی. به الا
همه رو شما تو گوگل پیدا میکنید. کار چند تا فرهنگ برای من انجام. من خودم وقتی به این خونه میومدم 50 جلد دوره جا نداشتم، ده خدامو بخشیدم. خودم بیش از قیمت خود کتاب با داده بودم، صحافی کرده بودن و دیدم جان یه CD گرفتم، ده خدا شد یه CD، اگر لازم باشه اونو میذارم. والا خب اینه دیگه، تغییر میکنه دیگه. با وجود این من خواندن کتاب رمان رو به خصوص توصیه میکنم. رمان یکی از ارکان جامعه شناسی است. یعنی دانشجوی جامعه شناسی باید رمان‌های کلاسیک را بخوانه. البته شاید توقع خیلی زیادی که مثلا بگیم که دوره زمان‌های از دست رفته مارسل پروست کسی بخونه، ترجمه صحابی رو 10 جلدی رو، نه کسی نمیرسه 4-5 هزار صفحه رو بخونه. الان واقعا خیلی دشواره. خودم هم به ندرت همه‌شو نخوندم، بعضی از پاراگراف‌ها و قسمت‌هاشو خوندم، ولی خیلی از رمان‌ها هستن که دانشجوها به نظر من باید بخونن، چه نویسندگان ایرانی چه نویسندگانی که ترجمه شده. اینا جزو به اصطلاح گنجینه ها و ذخیره های چیز بشری هستند. این میراث بشری رو باید ما از آن خودمون بکنیم. ما نمیتونیم نسبت به رمان رولان مثلا بی‌اعتنا باشیم، نسبت به شاعران بزرگ خودمون، حالا اون جای خودش داره، به دویا هم مثلا بی‌اعتنا باشیم. من ایلیاد و اودیسه رو، ترجمه نفیسی رو خیلی همون وقتی منتشر میشد میخوندم. مال دانته رو در واقع کمدی الهیشو، که اینها رو باید ما جزئی از فرهنگ خودمون بکنیم. کسی نمیتونه بیاد امروز هم ادعای روشنفکری بکنه که البته من نمیدونم روشنفکر به چه معنا، و از این گنجینه بشری غافل باشه. همه کارهای خلاف قانون به نام قانون صورت میگیره. اصلا ما باید دنبال دولت حقوق باشه، حقوق مدار باشه، نه قانون مدار. قانون همیشه، ببینید از دوره انقلاب روسیه، لنین وقتی که به قدرت رسید برای هر کاری که میخواست بکنه میداد حقوقدانای قانون مینوشتن می آوردن پیشش. بعد اینقدر این بالا پایین تبصره باز میکرد، آخر سر مینوشت همکاری با بورژوازی جهانی تا مخالفانش رو بره یا به تبعید یا به زندان یا اعدام. یعنی با نام قانون کارهای غیر قانونیشون رو انجام میدن. همیشه همینجوره. قانون رو قانون عوض میکنه. یعنی قانون یه نهادی است که تا وقتی که خود قانون اون رو تغییر نداده است. ما الان که 40 سال از انقلاب می‌گذره، بسیاری از قوانین داریم که در قبل از انقلاب تصویب شده و جاری و عمل میشه بهش، تا قانونی بگذاره که اون قانون رو لغو بکنه. خب این حالت قانونه. پس قانون داره چیزه، اون چه که هست دولت حقوق مدار بر مبنای حقوق شهروندی که حقوق اجتماعی است، حقوق سیاسی است، حقوق مدنی است عمل بکنه. یعنی اینا رو به رسمیت بشناسه، بدونه که شخص یک حق سیاسی داره و اون چیه؟ بره پای صندوق زمامداران رو تغییر بده، نه انتخاب بکنه، تغییر بده و از حق امنیت برخوردار باشه. امنیت اجتماعی، امنیت شغلی، امنیت بهداشتی، درمان. من 50 سال بیمه هستم ولی برای هیچ چیزی از بیمه جز برای عمل چشمم استفاده نکردم. اصلا بیمه نه داروهای منو تامین میکنه، یعنی ما داریم ظاهرا ولی هیچ کدوم یک طرف است، همش یک طرف است. عشق همون مسئله‌ای که ما بگیم ایثار. شما دیگه در مسئله عشق حساب کتاب نمی کنید، چرتکه نمیندازید. شما این رو میکنید چون فکر میکنید یک اصل، یک ارزش و باید انجام بدید، حالا از نظر مادی یا از نظر معنوی یا از نظر فکری یا از هر نظر انسانی. این هست که یه نوع همدلی، همدردی و همبستگی که با اول هموطنانت، همسایه‌هات، خانوادت و همینطور با بشریت عام. یعنی نباید بی‌اعتنا باشی نسبت به سرنوشت انسان. زندگی از سوالای خیلی مشکل میکنی. یعنی این سوالای ساده همیشه مشکلن، میدونی سهل ممتنی هن. زندگی خب یه بخشیش که واقعیتایی هست که مادیه، که اولا که هدفی که برای خودم گذاشتم مثلا فعلا محدود کردم به ترجمه، چون بهترین کار و مثبت‌ترین کاری که الان میتونم انجام بدم در فرصت کمی که برای من چند سال از عمرم باقی مونده همینه که خب وقتمو به نفع خوبی بذارم، به صورت یک کتابی در بیاد. بعد از اون خب من برای که اینو باید بتونم بکنم، میدونم که باید
از سلامت یه زمانی اشتباه کردم، یعنی یه دوره‌ای متوجه این نکته نبودم، خیلی سخت کار کردم بدون اینکه مثلا هفته فکر می‌کردم یه بار میرم کو کافیه، دیدم نه. بعد دچار یک کمردرد بسیار بسیار شدید که با زحمت چندین جلسه کایروپراتیک و فیزیوتراپی‌های سنگین و ورزش همین کف این فرش انجام دادم و تا اینکه دوباره بتونم بنشینم. اصلا نمیتونستم بشینم. اینو به دست آوردم و از اون به وقت بعد مواظب باشم. الان اگه من نشون بدم، من در هفته گذشته یا 10 روز گذشته، در یک ماه گذشته روزی 10,000 قدم 9,000 قدم ما راه رفتم و در غذامو سعی میکنم مراعات کنم، کم بخورم و چیزی سالم بخورم. اینا همه نکاتی است که من باید در خودم ایجاد کنم، به خانواده‌ام منتقل کنم و تا بتونم همین تولیدمو داشته باشم، ولی نمیشه. خوشبختی رو در خود آدم، در وجدان، هیچ جا در بیرون نیست. و من معتقدم که خوشبختی و شادمانی رو که وقتی داشتی باید حتما تقسیم کنی، چون مثل داناییه، با تقسیم کردن اضافه میشه، کم نمیشه. خب بعضی چیزا هست مثل نام، وقتی تقسیم کنی خب نصف میشه، ولی شادی رو، علم رو، دانایی رو وقتی تقسیم کنی اضافه میشه. حالا تو میدونی، او هم میدونه، شما تقسیم میکنی، 4 نفر دیگه هم میدونن. این توزیع دانایی، توزیع خوشبختی، توزیع شادمانی باید جزو روش و منش انسان باشه و قصه ها رو اگه تقسیم کنی کاهش پیدا میکنه متاسفانه. یعنی اینجوریه که قصه تقسیم کردن قصه و کاهش پیدا میکنه، چون یه همدرد پیدا میکنی، ولی با شادی هم افزایش میده. این من فلسفه زندگیمه که مراعات میکنم. انتخاب ترامپ واقعا شگفت زده میکنه. یعنی من از یک جامعه مثلا آمریکا با اون دانشگاه ها، با اون جایزه های نوبل اقتصاد و با اون جایزه های نوبلی که بیش از همه کشورها به دست آورده، با این اینترنت و با این نرم افزار به اصطلاحی که به دنیا صادر کرده و تمام دنیا را در چنگ خودش گرفته، انتخاب یک شخصی مثل ترامپ که نه از تاریخ دنیا باخبره، نه اصلا متوجه اینه که به حساب مسئولیت آمریکا در قبال دنیا مثلا چیه، فقط دوباره برای غارت دوباره دنیا، مجدد دنیا، همه جا اختلاف ایجاد میکنه، همه جا نابسامانی ایجاد میکنه، همه جا ایجاد ببینید همه مشکلاتی که الان ما داریم نتیجه انتخاب غلط اوست که اگر نه فقط در مورد ما، در مورد محیط زیست همین مشکل کرده، در مورد همسایه‌های خودش کرده، با چین همین مشکل داره، با اروپا همین مشکل داره، همین پریزا در ناتو همین مشکل رو خیلی بازتاب داره. می‌بینید یه انتخابی غلط که 5% جمعیت دنیا که مثلا 1% ببخشید کمتر اون رأی فلوریدا باعث شد که ایشون انتخاب بشه، دنیا را اینجوری دچار نابسامانی کرده. نزدیکترین البته خوب همسرم هست، فرزندانم در وهله اول هستن، دوستان خانوادگی، دانشجویانم خیلی به من نزدیکن. دانشجوی منم نبودن ها، ولی اونایی که با کتاب‌های منو شناختند خیلی اینجا رفت آمد میکنن، در ما همیشه بروشون بازه و خیلی من با اونها احساس هم من هم همسرم خوشبختی میکنیم. بسیاری از این دانشجوها مشکلاتشون رو تو خونی ما حل میکنن. الان اون پشت که میبینی همون دانشجو خانم مهدو اینجا بارها دوره فوق لیسانس، دانشجوی عراقی بود، ایشون تو خوابگاه زندگی میکرد، ولی برای مشاوره تزش با اومد پیش من که استادم تربیت مدرس درس میخوند، ولی از اون روزی که اومد برای من از من اجازه شد دختر خانواده ما. اینجا نهار میخورد، برای هم اتاقیاش هم خانم غذا، میوه، شیرینی میداد و با ماشین میبردیم خوابگاه نمیذاشتیم و اونقدر تشویق کردیم که الان رفته استاد دانشگاه مونترال، در دانشگاه کنکوردیا. یعنی این رابطه رو ما داشتیم با یه دختر شهرستانی که اینجا فقط به عنوان یه دانشجو برای مشاوره تزش برای من اومد، با اینکه من نه استاد راهنماش بودم نه میتونستم باشم، اصلا من از در تربیت مدرس راه نمیدادم. گویی که روز اولی که من پاکسازی شدم آقای محمد توکل از من دعوت کرد که برم اونجا، گروه جامعه تازه تأسیس شده بود، جز استادان اونجا بشم، ولی من گفتم نه نمیام. منظورش که ما نه و این یکی نیست، چند تا هستن اینا دانشجویی که من با استعداده و میشه واقعا به راه کمکش میکنم تا اونجایی که بتونم.
خیلی یعنی میخوام بگم جامعه شناسی رو من اول در خدمت خودم، خانواده‌ام و روابطم با دوستان و اینا قرار دادم. یعنی اول من در مدیریت همین خانواده و روابطم با دوستان از دانش جامعه شناسی برخوردار بودم. یعنی این رو فهمیدم که همبستگی کلید به اصطلاح یه جامعه خوبه. همبستگی نباشه، همبستگی بین نسلی و همبستگی فرانسلی. گفتم من همیشه خودم نسبت به گذشته، نسبت به همه شاعران گذشته، نسبت به همه کسانی که در ساختن این جامعه سهیم بودن در هر حال، بعد خوب به ما این میراث رسیده، ولی ما از اون برخورداریم. حالا ببینید از این اتوبان‌هایی که حالا نسل ما ساخته تحویل نسل بعد میده، بیمارستان‌ها، دانشگاه‌ها، اینایی که خوش شما اینا همه ما برخورداریم. پس مسئولیتی هم داریم در مقابلی که اینا اول خوب نگه داریم و بعدم بهتر کنیم و تحویل نسل بعد بدیم. سرمایه یک کشور عمدتاً نسل جوان و حالا نمیگم فقط تاثیر کرده، اصولا نسل جوان، اونا هم که از این فرصت مثلا آکادمیک برخوردار بودن بیشتر مسئولند. یعنی باید همیشه این دینش رو نسبت به اونایی که این شانس و این بخت رو نداشتن که همتای اونا بودن ولی محرومیت‌های دیگر نداشت که اونا بیان دانشگاه، نسبت به اونا هم همیشه این مسئولیت رو حس کنن. من به مرگ خیلی میاندیشم. گفتم من همیشه جمله‌ای دارم میگم هر قدر زندگی امری اتفاقی، امری اعتباری و امری موقتی است، مرگ امری حتمی، قطعی و ابدی است. مرگ برای من یه چیز هر روز است، یه پرسپکتیو. الان یه چشمانداز 5 ساله است، 4 ساله، 6 ساله با توجه به سن من، ولی میبینی که با این نشاط نشستم، با این سر زندگی با شما صحبت میکنم. این نتیجه اینه که من یه نوع اعتماد به نفس دارم که راهی که در گذشته رفتم غلط نبوده. پشیمان نیستم از گذشته زندگیم. خطایی که خودمو مستوجب یک نوع عذاب وجدان بدانم ندارم در ذهن من. به همین دلیل الان خب اینجا هست، شما میبینید روابط من، ما 58 سال زندگی مشترکمونه و اگر نیم ساعت اصلا بیخبر بشیم دلمون برهم تنگ میشه، نگران هم میشیم. من واقعا هیچ فکر اول هیچی نمیدونم. واقعا همیشه فکر می‌کنم که هیچ چیزی نمیدونم، ولی گاهی که میرم کتابای خودم میخونم خودم چه اینو من نوشتم، اینو من ترجمه کردم و واقعا از این نظر خوشحال میشم. ولی هیچ وقت ادعایی برای خودم ندارم، هیچ وقت. اصلا گفتم من از نقشی که مثلا معمولا اخیراً هم به عنوان سلبریتی میگن بیزارم. یعنی اصلا چنین نقشی رو هرگز بر نمیتابم که مثلا بخوام مرشد الگوی نمیدونم دوری حواری داشته باشم، یا اصلا در پی این نوع چیزا نبودم در زندگیم. یه سری دوستان صمیمی و واقعی و در واقع خیلی خیلی پاک باخته با هم داریم، فقط دوست و بدون هیچ انتظار بیشتر. من گفتم که بدبینانه بیاندیش، خوشبینانه عمل کن. من هیچ خوشبینی به اوضاع ندارم که مثلا این شبه خوب میشه و اینا، ولی امیدم هم از دست نمیدم. من در حد خودم گفتم کار میکنم، در حد توانم و بهترین کاری هم که میکنم، اگر حرفی برای گفتن دارم سعی میکنم کتابی مکتوب که در دسترس قرار بگیره ترجمه کنم یا بنویسم مقاله. البته الان مقاله اینا نمی‌نویسم برای اینکه نه فرصتشو دارم، چون خیلی وقت میبره و بازتابی هم نداره. اصلا خواننده الان کتاب من پشیمان نمیکنه، درسته که خواننده‌اش کم شده، ولی خب به مرور خوانده میشه. مثلا همین کتابای من هیچ کدومش نشده که به چاپ‌های مکرر نرسه، جز استثناء چند تا کتاب، ولی بقیه همه 5 6 8 10 30 بار تجدید چاپ شده و با تیراژهای از 120,000 تا 50,000 40,000 دقیقاً 15,000 خوانده شده در همین بازار بد کتاب. از این نظر خب من طبقه‌ای ندارم و گفتم من امانتی که داشتم رو سعی میکنم تقدیم بکنم. من گفتم تا سال 54 رو، از سال 1320 تا 54 رو نوشتم. بعد در اثر چند تا کتابی که پیشم از فوریت پیدا کرد، کتابای امین معلوف اینا رو که خواستم ترجمه بکنم،
و اون تاریخ اندیشه های جامعه شناسی وقت بود و هنوزم ببینم کتاب‌هایی هست که حیفه که من اینا رو ننویسم و بنویسم روی خاطرات خودم. حالا خاطرات من رو دیگه شما همه رو دارید. خوشبختانه من دیگه خیالم راحته، دیگه احتیاجی به نوشتن خاطرات ندارم، برای اینکه شما با این 15 20 ساعتی که ضبط کردید من هر چی که می‌دونستم گفتم و بیشتر از اینم چیزه. خاطرات من همینایی بود که خدمتتون با صراحت با صداقت گفتم. منتها ریزکاری‌هایی هست که جزئیاتی هست که به نظر من گفتن اونها مهمه برای اینکه درس بشه برای دیگران. مثلا یه نکته، مثلا من گفتم من دوری که مدیر گروه بودم با مسابقه امتحانات فوق لیسانس رو خود گروه برگزار کرد. در همین دوره یه دانشجویی رفته بود از رشت از پدر من، اونم پدرم میدونست اخلاق من رو که ترتیب حساب به این نامه‌های توصیه نمیدم، رفته بود مدیر حساب بازرگانی شهر دیده بود، واسطه کرده بود، آورده بود پیش پدرم، اونو مأخوذ بیان کرده بود، یه نامه توصیه برای اون جوان نوشته بودن که بله این پسر فلانی فلانی در خب اول رد شد. من اصلا 3 سال با پدرم حرف نزدم سر این که این نامه تو که پسرتو میشناسی چرا این نامه توصیه رو مینویسی. 3 سال با پدرم حرف نزدم. اینا نکته‌هایی است که در خاطرات اول ننوشتم برای اینکه روی پدرم آزوره، ولی الان دیگه باید بنویسم. اینا درس میده، اینا منو معرفی میکنه. این حالا براتون گفتم. همیشه سوال داشتم که واقعا ببینید من همیشه فکر میکنم که اگر یه کار تنبلی کرده باشم یا مثلا واقعا وقتمو تلف کرده باشم خودمو مؤاخذه میکنم و تقریبا فرصت نمیدم که همچین چیزی پیش بیاد. یعنی واقعا سعی میکنم که، ولی خب یه وقتایی هست که از دست آدم خوب در میره، شما چند روزی مثلا یا خسته ای یا به هر دلیلی نمیده، ولی سعی میکنم که پیش نیاد. من در یه دوره منظم زندگی کردم، منظم زندگی میکنم، به خصوص در این 30-40 سال بعد از بازنشستگی پاکسازی سعی کردم بیشتر کار کنم. خب واقعا کار ترجمه اون کاری که من میکنم، شما باید اینجا اتاق من ببینید، من یک سفر گاهی 3-4 بار مینویسم، با قلمم مینویسم، با مدادم مینویسم تا رضایت خاطر منو به عنوان خواننده اول جلب کنه. یعنی اون انتولوژی که بهتون گفتم، اون اخلاق حرفه‌ای که گفتم در من هست، همیشه بیداره. یعنی هیچ وقت سعی نمی‌کنم سهلنگارانه بگم خیلی خب حالا میفهمه دیگه، 2 بار میخونه میفهمه. نه، سعی میکنم تا حد المقدور بر خودم سخت بگیرم، کارمو درست انجام بدم. خوشبختانه خودم بازخورد خوبی هم داره و نسبتاً خواننده‌های کتاب من همیشه میرسن به من تشکر میکنم، میگن که بله توصیه میشه خوب درس بخونه، خوب از قدم به قدم گام به گام فکر نکنه که با خوندن مثلا این درس به ثروت میرسه. نه، اول اینو مبانی رو خوب بخونه، مرحله به مرحله جامعه نظری رو خوب بخونه، تئوری ها رو خوب بخونه، کاربردی ها رو خوب بخونه. وقتی که خوب شد حتما کار سراغش خواهد اومد. علتی که کار سراغشون نمیاد برای اینکه چیزی بلد نیستن، چیزی یاد نمیگیرن، فقط واحد سر میکنن، واحد میگذرنن کلاس سر امتحان میشه آقا این تخفیف بده. اصلا علتی که من بعدن اصلا 10 سال رفتم بعد دانشگاه رو ترک کردم، دانشجو مثلا بعد از اینکه شما همین زحمت میکشی سعی میکنه که کلاس رو زودتر تعطیل کنه، سعی میکنه که آخر از نصف اون چه که خونده که تازه 1/10 اون چیزی باید بخونه از اون این نوع چیزا ارزش‌ها رو باید از دانشگاه برکن. دانشجو باید دانشجو باشه، بیش از اون چه که از اون میخوام باید یاد بگیره. نسبت به ادبیات کلاسیک ما باید انس داشته باشه، زبان را باید درست یاد بگیره، از راه ادبیات یاد بگیره، از راه ادبیات کلاسیک خودمون یاد بگیره. با شاهنامه باید مانوس باشه، با مولانا باید مانوس باشه، با عطار و با سعدی و حافظ باید مانوس باشه. همه اینها رو باید از خودش بکنه تا یه دانشجوی ایرانی بشه و بتونه در دنیا حرف بزنه. و الا بدون اینا هیچ. والا من اصلا همیشه فکر می‌کنم این چند روزی که شما اومدید گفتم خدای چه همتی دادی به این مرد که این پروژه به این امیدوارم واقعا از ته دل براتون آرزوی موفقیت میکنم. میدونم ما 10 سال 5 سال دیگه نخواهم بود، اینا خواهد موند و میدونم که خیلی ها از اینا استفاده خواهد کرد. نیک گوهر رو از طریق این کانال برنامه و از این ضبط‌های ویدیوی شما بهتر خواهند شناخت.
و من هیچ نوع سانسوری، هیچ نوع چیزی در گفتارم با شما نداشتم. یعنی چیزی را که فکر کنید به فکرم رسید و بعد به خاطر مصلحت نگفته باشم نداشتم. شما دیدید، شاهدش بودید. و برای اینکه به ارزش تاریخی این کارتون معتقدم، به آینده امیدوارم در مورد دیگران هم که در آینده خواهید کرد و از اینجا هم از اونها خواهش میکنم که باز با شما صحبت کنند، اون چرا که فکر میکنند صحبت کنند، مصلحت گرایی نکنند که به خاطر سود زیان یه روز دو روز نمیدونم سرشایی. نه، حقیقت، واقعیت با ارزشتر و مهمتر از همه ایناست و ایران باید باقی بمونه. آینده ایران رو در نظر بگیرن، آینده نسل جوان رو در نظر بگیرن و اینا همین دغدغه‌های منه. بدونید که خب یه زندگی خودم دیگه واقعا خیلی خیلی ساده دیگه، چی بگم.